سلام دوستان عزیز و همراهان گرامی، امیدوارم سال خوبی رو در کنار عزیزانتون آغاز کرده باشید و امسال رو با موفقیت‌های زیاد و کامیابی به پایان برسونید. همچنین امیدوارم از ما حمایت کنید و کانال رو سابسکرایب کنید، لایک رو بزنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. بیایید داستان پرونده امروز رو با هم بشنویم. در اواخر قرن 19 تعداد زیادی از یهودیان ساکن روسیه و شرق اروپا به علت اعمال خشونت علیه یهودیان به بریتانیا مهاجرت کردند. تعداد زیادی از اونا در لندن و خصوصا در شرق لندن ساکن شدند. وایتچپل یکی از مناطق شرقی لندن بود که همزمان با یهودیان مهاجر، ایرلندی ها نیز در اون منطقه ساکن شده بودند. منطقه‌ای که تبدیل به یک منجلاب فساد شده بود. محله‌ای که بر اثر فقر، خشونت و جنایت در آن بیداد می‌کرد. سرقت، قتل، فحشا، مواد مخدر، اینها جز کارهای معمول ساکنین این محله‌ها برای کسب درآمد بود. در خیابان‌ها و کوچه‌های تنگ و پرپیچ و خم وایتچپل پر از بارها و خانه‌هایی بود که تبدیل به مراکز فحشا و تنفروشی شده بودند. پلیس لندن تعداد فاحشه‌ها رو 1200 نفر و فاحشه‌خانه‌های وایتچپل رو 62 خونه تخمین زده بود. در چنین شرایطی بروز جنایات مختلف و دیدن قتل برای مردم ساکن این محله‌ها امری طبیعی و روزمره بود. با وجود این، زنجیره‌ای از قتل‌ها در سال 1888 باعث ترس و وحشت مردم و پوشش اخبار این قتل‌ها در روزنامه‌های آن دوره سبب شهرت هرچه بیشتر قاتل شده بود. جک چاک دهنده یا جک قصاب یا جک ریپر یک روانی تمام عیار با انگیزه‌های نامعلوم بود. فردی که طی یک دوره 3-4 ماهه از ماه آگوست 1888 تا نوامبر همان سال مرتکب 5 قتل وحشیانه شد. مقتولین و اهداف این قاتل مخوف همگی زنان فاحشه بودند. البته برخی از افراد و محققین بر این باورند که او جان 11 نفر رو گرفته، اما پلیس فقط 5 قتل رو به جک نسبت داده. با وجود تلاش‌های زیاد پلیس لندن و گروه‌های مستقل مردمی، جک قاتل هرگز شناسایی نشد. جک اهداف خودش رو به شکل وحشتناک و وحشیانه‌ای به قتل می‌رسوند و از همون ابتدا اخبار مربوط به جنایات جک در روزنامه‌ها پوشش داده شد که سبب ترس و وحشت مردم لندن شد. دستگیر نشدن قاتل موجب خشم و اعتراض مردم شده بود که در نهایت همین اعتراضات باعث استعفای کمیسر پلیس و وزیر کشور شد و میشه گفت این اولین خبری بود که موجب جنون رسانه‌ای و حمایت مردمی شد. در 31 آگوست 1888 در ساعت 3:40 صبح مردی به نام چارلز کراس در حال رفتن به محل کار خودش در خیابان باک متوجه شد یک زن گوشه خیابان و روبروی استبل افتاده. در ابتدا فکر میکنه زن بدکاره‌ای هست که در گوشه خیابان خوابیده و با رسیدن مرد دیگه‌ای به نام رابرت پول به زن نزدیکتر میشن تا بررسی کنند. اما با وجود تاریکی هوا و عجله‌ای که برای رفتن به محل کارشون داشتن، متوجه مرگ اون نمیشن و به مسیر خودشون ادامه میدن. در بین راه به پلیس گزارش میدن. بالاخره پلیس به محل میرسه و با بررسی صحنه متوجه میشن گلوی زن بریده شده و جای 2 زخم که یکی عمیق‌تر بوده روی گلوی مقتول هست و در پایین شکم هم چند زخم عمیق وجود داشته. مقتول زنی 43 ساله به نام مری آن نیکولاس ملقب به پولی از ساکنین محله وایتچپل بود. پزشکی که برای
بررسی جسد به صحنه آمده بود گزارش میده که مری آن نیکولز نیم ساعت قبل از پیدا شدن جسدش به قتل رسیده. یعنی زمانی که چارلز کراس جسد مری رو پیدا کرده احتمالاً قاتل همون اطراف بوده. در 8 سپتامبر 1888 جسد آنی چپمن 43 ساله ملقب به آنی سیاهه که در دوران دوشیزگی اونو به اسم الیزا آن اسمیت می شناختند ساعت 6 صبح در خیابان هانبری پیدا شد. جسد او توسط مردی سال خورده ساکن ساختمانی در خیابان هانبری در حوالی کارخانه آبجوسازی ترومن کشف شد. گلوی اونو بریده بودند. بریدگی گلوی آنی شباهت به بریدگی گلوی مری داشت. 2 زخم که یکی عمیق‌تر بود و شکم او کاملا باز شده بود و روده های اونو روی شونش گذاشته بودند و رحمش برداشته شده بود. دکتر جورج باکستر فیلیپس که در اون زمان به عنوان جراح پلیس خدمت می‌کرد، با توجه به بریدگی ها و روش برداشتن رحم آنی این ایده رو مطرح کرد که قاتل یک دکتر هست یا دانش کالبد شکافی داره و از اینجا به بعد در خیلی از گزارشات و اخبار روزنامه ها از قاتل به عنوان یک دکتر یاد می شد. تعدادی از بازرگانان و کسبه محلی برای پیدا کردن هرچه سریعتر قاتل و کمک به پلیس لندن گروهی از نگهبانان مردمی رو ایجاد کردند که به گروه هوشیاری معروف شد و فردی به نام جورج لاسکرو که در کار ساخت و ساز بود به عنوان رئیس انتخاب کردند. جورج مبلغی رو به عنوان دستمزد در نظر گرفت و یک سوت پلیس و یک چوب دستی به هر نیروی گشتی تحویل داد. همچنین گروه هوشیاری دولت رو تحت فشار قرار داد تا برای پیدا کردن قاتل یا هر مدرک با ارزشی مبلغی مژدگانی پرداخت کنه که با مخالفت دولت روبرو شد و درخواست گروه رد شد و این مبلغ رو خود کسبه جمع‌آوری کردند. همچنین 2 کاراگاه خصوصی رو استخدام کردند تا در پیدا کردن قاتل کمک کنند. مردم شهر شروع به ارسال نامه‌های زیادی به پلیس و خبرگزاری مرکزی می‌کنند. این نامه‌ها اکثراً شامل پیشنهادات و گزارشاتی برای شناسایی قاتل بودند و در برخی از نامه‌ها ادعا می‌شده که قاتل هستند. تعداد زیاد نامه‌ها باعث میشن پلیس زیاد توجهی به متن نامه‌ها نکنه. نامه‌ای در 27 سپتامبر 1888 به خبرگزاری مرکزی لندن میرسه که ادعا می‌کرده همون قاتل هست. در این نامه نوشته شده بود: رئیس عزیز، من مدام میشنوم که پلیس منو دستگیر کرده، اما من هنوز آزادم. وقتی اونا ادای باهوشا رو در میارن به نظرم خنده‌دار میرسند. من از فاحشه ها متنفرم و نمیخوام دست از دریدن اونا بردارم تا زمانی که دست و پا بزنم. کار بزرگ آخرین کار بود. حالا چطور میتونن منو دستگیر کنند؟ من عاشق کارم هستم و میخوام دوباره شروع کنم. به زودی درباره بازی‌های خنده‌دار و کوچک من خواهید شنید. کار بعدی که انجام میدم گوش‌های خانم را میبندم و برای خوشحالی شما نزد پلیس میفرستم. چاقوی من خیلی خوب و تیز هست. میخوام اگر فرصتی پیدا کنم فوراً به سر کار برم. اونا میگن من حالا یک دکترم. ها ها ها. موفق باشید. جک چاک دهنده. این نامه تا 29 سپتامبر به اطلاع عموم نرسید و بسیاری معتقدند که توسط یک روزنامه نگار نوشته شده است. اما به هر حال در روزنامه ها منتشر شد و این نام در بین مردم ماندگار شد و از این پس قاتل به نام جک چاک دهنده شهرت یافت. 3 روز بعد در 30 سپتامبر و در ساعت 1 بامداد روز یکشنبه جسد الیزابت استراید 45 ساله ملقب به لیز درازه در پیاده‌روی خیابان برنر مقابل باشگاه مردانه توسط مردی به نام لوئیس دمشوتس پیدا شد.
جک این بار الیزابت رو فقط با بریدن گلوش به قتل رسونده بود و خبری از روش‌های همیشگیش مثل پاره کردن شکم و خالی کردن شکمش نبود. پلیس گمان میکرد به علت سررسیدن لوئیس جک نتونسته کار خودش رو تکمیل کنه. تنها 45 دقیقه بعد از کشف جسد الیزابت استراید، جسد دیگری در میدان میتر در سمت غربی محل قتل استراید پیدا شد. زنی به نام کاترین ادوز دومین قربانی اون شب بود. گلوی کاترین هم 2 بریدگی داشت. صورتش به شدت تکه پاره شده بود و شکمشو باز کرده بودند. همچنین کلیه چپ و رحم اونو برداشته بودند و گوش راست اونو بریده بودند. این همون نشونه‌ای بود که باعث شد نامه جک رو جدی بگیرند. بنابراین درست 45 دقیقه بعد از قتل الیزابت استراید، پلیس به طور تصادفی جسد کاترین ادوز رو در فاصله حدود 10 الی 15 دقیقه پیاده روی پیدا کردند. نکته عجیب اینه که جک بعد از قتل کاترین دوباره به سمت محل قتل الیزابت رفته. ظاهراً خیلی خوب بلد بوده از بین پلیس ها مخفیانه عبور کنه و مسیرهای پلیس رو بلد بوده. اینجاست که پلیس یکی از معدود سرنخهای کل این پرونده رو پیدا میکنه. یک تیکه از پیشبند بریده شده کاترین ادوز در خیابانی در سمت شرقی محل قتل کاترین در نزدیکی محل قتل الیزابت پیدا شد. پیشبند رو فردی به نام آلفرد لانگ مقابل درب یک بلوک آپارتمانی در خیابان گولستون پیدا میکنه. در نزدیکی محل پیدا شدن پیشبند پیامی با گچ نوشته شده بود: جوها مردانی هستند که برای هیچ چیز سرزنش نخواهند شد. یک پیام و نشانه یهود ستیزی که در آن منطقه رایج بود. اما نکته مهم پیدا کردن این سرنخ برگشتن دوباره جک به سمت شرقی محل قتل کاترین بود، جایی که 45 دقیقه قبل الیزابت استراید رو به قتل رسونده بود و کل منطقه مملو از پلیس بود. این حرکت جدای از نشون دادن توانایی‌های فرار و مخفی شدن جک میتونست نشان دهنده این باشه که احتمالاً جک در همون حوالی زندگی میکرده و به همین دلیل به اون منطقه برگشته. جایی فوق‌العاده خطرناک برای جک. فردای اون شب در تاریخ 1 اکتبر نامه‌ای به خبرگزاری مرکزی میرسه با این مطلب که من کدنویسی نمی کردم رئیس قدیمی عزیز وقتی به شما جزئیات رو دادم. فردا در مورد کار ساسیجکی خواهید شنید. این بار یک رویداد دوگانه بود. وقت نداشتم به پلیس گوش بدهم. از اینکه نامه آخر رو نگه داشتید متشکرم. تا زمانی که دوباره به کارم رسیدم. جک چاک دهنده. دستخط با نامه قبلی یکسان بود و صحت نامه تایید شد. زمانی که خبرگزاری این نامه رو دریافت کرد صبح روز بعد از شب اتفاق افتادن قتل‌ها بود و هیچ کسی از جزئیات این رویداد دوگانه اطلاعی نداشت و هنوز در روزنامه ها منتشر نشده بود. اما فرستنده تونسته بود جزئیات اون اتفاق رو به درستی توصیف کنه. در 16 اکتبر 1888 جورج لاسک رئیس کمیته هوشیاری نامه‌ای با عنوان از جهنم همراه با جعبه حاوی نصف کلیه انسان دریافت کرد. آقای لاسک، نصف یک کلیه را که از یک زن برداشتم برای شما میفرستم. تکه دیگر را سرخ کرده خوردم. بسیار خوشمزه بود. ممکن است چاقوی خونی را که با آن کلیه را در آوردم برایتان بفرستم اگر فقط صبر کنید. اما دستخط نامه با نامه های قبلی یکسان نبود. در ابتدا تصور می شد این همان کلیه گم شده کاترین ادوز باشد، اما بعداً مشخص شد که این یک شوخی توسط دانشجوی پزشکی بوده.
نزدیک به 1 ماه بعد در روز جمعه 9 نوامبر 1888 جک وحشتناکترین قتل خودش رو مرتکب شد. مقتول یک دختر ایرلندی به نام مری جین کلی بود که فقط 25 سال داشت. اون از باقی مقتولین بسیار جوانتر بود و برخلاف بقیه در خانهش به قتل رسید و نه در خیابان. جسدش در صبح 9 نوامبر در ساعت 10:45 توسط توماس بویر دستیار صاحب خانه کشف شد. توماس برای دریافت کرایه خانه اومده بود، ولی با صحنه وحشتناک روبرو شد که بعدها گفته بود هرگز نمیتوانم آن منظره را از ذهنم دور کنم. بیشتر شبیه به کار شیطان بود تا یک انسان. خانه پر از خون بود. روی میز مقدار زیادی گوشت انسان بود. مری جین در حالی که عملاً پوستش کنده شده بود روی تخت بود و به قدری تکه تکه شده بود و ناقص و در هم ریخته بود که به سختی شباهتی به انسان داشت. در گزارش جراح پلیس از میزان جراحات آمده گلوی مری تا ستون فقراتش بریده شده، سینه ها بریده شده، شکم کاملا باز شده و حفره شکمی به طور کامل خالی شده. قلب و رحم او گم شده و احتمالاً قاتل با خود برده. عضلات ران و بازوها بریده شده و صورت مقتول بر اثر ضربات چاقو و بریدگی غیر قابل شناسایی هست. این قتل میزان خشونت و توحش جک چاک دهنده رو نشون میداد. با به قتل رسیدن مری جین 5 قتل ثابت شده توسط جک به پایان میرسه. اما همونطور که قبلا گفتم برخی باور دارند که او مرتکب 11 قتل شده بود. به هر حال از نظر پلیس در سلطنت وحشت جک چاک دهنده همین 5 قتل صورت گرفته. برخی از محققین چنین تصور می کنند جک قاتل حدوداً 25 تا 35 سال سن، هیکلی تنومند با قدی متوسط و چهره‌ای روشن و سبیل داشته و کتی تیره همراه با کلاهی تیره می پوشیده. فرمانده تیم جرائم خشن اسکاتلند یارد جک چاک دهنده رو چنین توصیف کرده که از نظر ظاهری فردی کاملا عاقل و عادی و در عین حال قادر به انجام خشن‌ترین و ظالمانه‌ترین جنایات بوده. سر ملویل مکناتن رئیس بخش جنایی اسکاتلند یارد در سال 1903 با وجود اینکه میدونست جک چاک دهنده دانش آناتومی داره و احتمالاً یک پزشک بوده، در یادداشت‌های خودش فقط 3 نفر رو به عنوان مظنون اصلی معرفی کرده. اما با توجه به تعداد زیاد مظنونینی که میتونن به عنوان قاتل قانع کننده باشند و همچنین این واقعیت که بسیاری احساس میکنند 3 نفر معرفی شده جک چاک دهنده نیستند، در اینجا 8 مظنون رو بررسی میکنیم و در ابتدا از 3 مظنون مکناتن شروع میکنیم. اولین مظنون مونتاک جانسون درویت یک وکیل دادگستری بود که عمو و پسر عموش پزشک بودند. مونتاک در زمان مرگ حدوداً 40 سال سن داشت و به جراحی علاقه‌مند بود. همچنین مونتاک با پسر عموش که در نزدیکی محل وقوع قتل‌های وایت چپل در حال طبابت بود زندگی می‌کرد. حدوداً 1 ماه قبل از وقوع اولین قتل مادر مونتاک دیوانه شده بود و او در یادداشتی نوشته بود که میترسه خودش هم دیوانه بشه. مکناتن در یادداشت‌های خودش مینویسه خانواده این مرد به او مظنون بودند که قاتل وایت چپل باشه. ادعا میشه که او از نظر جنسی دیوانه بوده. مونتاک پس از آخرین قتل ناپدید شد و جسد او در 3 دسامبر 1888 در حالی که در رودخانه تیمز شناور بود پیدا شد. مظنون دوم مایکل استروک یک پزشک روس و جنایتکار بود. او قبلا یک پرستار بچه رو کشته بود.
اوستروک به دلیل تمایلاتش به قتل در یک بیمارستان روانی بستری بود. مکناتن می نویسه اون در زمان قتل ها نمیتونه هزینه بیمارستان رو بپردازه و مرخص شده بود. در نهایت او به علت نبود شواهد کافی محکوم نشد. مظنون سوم آرون کاسمینسکی یک لهستانی و یهودی ساکن وایتچپل بود. به گفته مکناتن ظاهراً او با توصیفاتی که پلیس از مردی در میدان میتر دیده بود مطابقت داشت. همان شب قتل‌های دوگانه که جک چاک دهنده از بین پلیس عبور کرده بود. کوسمینسکی ممکن است برای خیلی ها نامی آشنا باشه. اخیراً واسل ادواردز در کتاب خودش با نام چاک دهنده از او اسم برده بود. واسل در این کتاب ادعا میکنه شالی رو که متعلق به کاترین ادوز هست و در صحنه قتلش بوده در یک حراجی خریداری شده و این شال حاوی دی ان ای کوسمینسکی هست. ادواردز از لوهلینن زیستشناس مولکولی از دانشگاه مورز لیورپول کمک گرفت. آن دو بر این باور بودند که خون روی شال متعلق به کاترین ادوز هست و خون رو با یکی از نوادگان کاترین مقایسه کرده بودند. ادواردز و لوهلینن همچنین مدعی بودند منی روی شال با یکی از نوادگان کوسمینسکی مطابقت داره. با این کشف بسیاری احساس کردند که پرونده بسته شده، اما متاسفانه ادواردز و لوهلینن در انجام آزمایشات یک اشتباه بزرگ انجام داده بودند و نتیجه نهایی کاملا غلط بود. مظنون چهارم در واقع اینطوره که جک چاک دهنده یک زن بوده نه مرد. نظریه‌ای که اونو جیل چاک دهنده مینامند. ظاهراً به نوعی این نظریه بازرس مشهور آب برلین بوده، اینطور که همه پلیس ها به دنبال یک مرد بودند در حالی که شاید یک زن قاتل بوده. و این نظریه توضیح میده که چاک دهنده چگونه میتونسته به راحتی از بین پلیس ها عبور کنه. همچنین یک ماما میتونسته دانش آناتومیک کافی داشته باشه و خون روی لباسهاش هم هیچ شکی ایجاد نمی کرده. اما باید اشاره کنم که تمامی شاهدان عینی به یک مرد اشاره کردند. مظنون پنجم شاهزاده آلبرت ویکتور کریستیان ادوارد هست که با نام مستعار توطئه سلطنتی شناخته میشه. این نظریه اغلب مورد تمسخر قرار میگیره، اما به دلیل محبوبیت زیاد اون همچنان ادامه داره. پرنس ادوارد به مناطقی که قربانیان پیدا شدند رفت و آمد داشته، فعالیتی که منجر به ابتلای اون به سیفیلیس شده. برخی معتقدند این بیماری باعث جنون او شده. همچنین برخی بر این باورند که او از یک زن محلی صاحب فرزندی شده. ملکه ویکتوریا خواستار مراقبت از همه کسانی شده بود که از کودک اطلاع داشتند. برخی گفتند جنون ناشی از سیفیلیس باعث شده تا اون دست به قتل بزنه. نظریه پردازان توطئه معتقدند که او به این دلیل هرگز شناسایی نشد زیرا کمک‌های سلطنتی در پوشش هویت او کمک کردند. با این حال همونطور که قبلا ذکر شد این نظریه عمدتاً مضحک تلقی میشه زیرا هیچ مدرک قابل توجهی برای نشون دادن اعتبار اون وجود نداره. مظنون ششم نقاش مشهور والتر سیکرت است. نظریه‌ای که توسط رمان نویس موفق جنایی پاتریشیا کورنول مطرح شد. کورنول پس از کسب میلیون‌ها دلار از داستان‌های جنایی‌اش وقت خودش رو به تعقیب سیکرت به ظن چاک دهنده بودن اختصاص داد. در سال 2001 کورنول 2 میلیون پوند برای خرید 32 نقاشی و نامه و حتی میز تحریر سیکرت در یک حرکت عجیب هزینه کرد که توسط برخی نزدیکانش حماقت بزرگ توصیف شد. البته در بعضی موارد ادعای کورنول درسته، مانند اینکه سیکرت به چاک دهنده وسواس داشته.
سیکرت در برخی نقاشی‌هاش به چاک دهنده اشاره کرده. حتی عنوان یکی از آثارش رو اتاق خواب چاک دهنده گذاشت. کورنول ادعا میکنه که یکی از نقاشی‌ها وضعیت بدن پنجمین قربانی جک مری کلی رو منعکس میکنه. او ادعا میکنه نقاشی دیگری به زخم‌های صورت چهارمین قربانی جک کاترین ادوز شباهت داره. گزارش‌هایی از بازی سیکرت در نقش چاک دهنده وجود داره. کورنول همچنین ادعای سیکرت رو که در زمان قتل‌ها در فرانسه بوده رد میکنه. او به مدارکی اشاره میکنه که سیکرت رو حداقل در زمان وقوع 3 قتل در سالن موسیقی در لندن نشون میده. اما بزرگترین مدرک پرونده او تحلیل پیتر بوئر، کارشناس پزشکی قانونی هست. بوئر 3 نامه سیکرت و 2 نامه جک رو از یک نوع کاغذ دستساز که کلاً شامل 24 ورق هست تشخیص داده. احتمال نوشتن نامه‌های سیکرت و جک بر روی یک نوع کاغذ که کلاً 24 ورق از اون وجود داره بسیار کمه. در حالی که این مدارک بدون شک شواهد قانع کننده‌ای هستند، باید یادآوری بشه که همه نامه‌های جک چاک دهنده تایید نشده. مظنون هفتم جوزف بارنت هست که بسیار مشکوکه، زیرا در واقع با مری کلی آخرین قربانی جک زندگی می‌کرده. بارنت در 10 مکان مختلف در شرق لندن زندگی می‌کرده و به خوبی با تمام مسیرها آشنا بوده. بارنت به عنوان باربر ماهی کار می‌کرده و عاشق مری کلی بوده. او در یک مصاحبه با روزنامه دیلی تلگراف در 10 نوامبر 1888 از مری کلی به عنوان همسرش یاد کرده، در حالی که فقط هم اتاقی مری بوده. بارنت همچنین با زندگی مری به عنوان فاحشه مخالف بوده و تلاش میکرده تا اونو از خیابان دور نگه داره. او گفته بود مری زمانی که با من زندگی میکرد هرگز به خیابان نمیرفت. برخی بر این باورند که بارنت اولین قتل‌ها رو برای ترسوندن مری کلی از خیابون‌ها مرتکب شده و عملاً برای مدتی هم کارساز بوده. اما زمانی که بارنت شغل خودش رو از دست داده، کلی به خیابون بازگشته تا زندگی خودش رو تأمین کنه. مشکلات مالی اونا اغلب به دعوا منجر می شده. بارنت همچنین از دوستی کلی با فردی به اسم جین خوشش نمی اومده. آخرین دعوا زمانی که کلی 2 فاحشه رو همزمان به خونه آورده بوده به اوج خودش میرسه. عملی که جوزف اونو غیر قابل قبول میدونسته. این دعوا ظاهراً خشونت‌آمیز بوده و حتی یک پنجره هم شکسته. مدتی بعد بارنت نقل مکان کرد و تنها 10 روز بعد جنازه مری کلی در اتاقش پیدا شد. پس از قتل بارنت به مدت 4 ساعت بازجویی شد، اما در نهایت آزاد شد. بارنت با توجه به اون که در آپارتمان کلی زندگی میکرد اطلاعات دقیقی از محل زندگی کلی داشت، مانند باز کردن قفل درب از بیرون. او همچنین از برنامه‌ها و گرایش‌های کلی آگاه بود. جزئیات صحنه حاکی از اون بودن که کلی در خواب کشته شده، نه توسط فردی که مری کلی به داخل دعوت کرده باشه. لباسهای او در کنار تخت تا شده بود، انگار به صورت معمول در آورده شده و لباس شب پوشیده بود. البته بارنت به عنوان باربر ماهی دانش کالبد شکافی نداشت، اما او به عنوان همکار کلی فردی شناخته شده بود و روسپی‌های محلی اونو میشناختند و به راحتی میتونست به مری کلی نزدیک بشه. همچنین یکی از روزنامه‌های اون دوره در گزارشی نوشته بود دوستان بارنت اونو جک صدا میزدند و همچنین با مشخصات فیزیکی و روانشناختی جک چاک دهنده که پلیس ارائه کرده مطابقت داشت.
و قتل‌های جک چاک‌دهنده پس از قتل مری جین کلی متوقف شد. احتمالاً پس از مرگ کلی بارنت دیگه انگیزه‌ای برای کشتن نداشت، زیرا او قتل‌ها رو برای دور نگه داشتن مری از خیابون انجام میداد. مظنون هشتم و آخر، محبوب ترین مظنون در سایتیه که به جک چاک دهنده اختصاص داده شده. مظنون آخر جیمز مایبریک است. مرگ مایبریک با توقف قتل‌های جک مصادف شد، زیرا او 1 سال پس از آخرین قتل درگذشت. مایبریک یک تاجر موفق و سرمایه‌دار پنبه بود و در ملکی به نام بتل کراس در لیورپول زندگی می‌کرد. برخی این جزئیات رو برخلاف مشخصات جک می‌دونند، چون احساس می‌کنند که جک یک فرد محلی بود و احتمالاً از طبقه پایین جامعه بوده. اما باید به این نکته اشاره کنم که تمامی قتل‌ها در تعطیلات آخر هفته انجام شده و منطقیه که یک تاجر ثروتمند پنبه توانایی سفر آخر هفته رو داشته باشه و همچنین طبیعی است که او از انجام دادن قتل در محل زندگی خودش اجتناب می‌کرده. اما چیزی که اونو به محبوب ترین مظنون تبدیل میکنه مدرکیه که از اون به دست اومده، یک دفترچه خاطرات که در زیر تخته های خانه‌ای در ملک او پیدا شد. او در این دفترچه از خودش با نام جک یاد کرده و نوشته بود تاریخ شاهد خواهد بود که عشق با یک جنتلمن چه خواهد کرد. همچنین او جزئیات دقیق قتل‌ها رو در دفتر خودش ذکر کرده بود. آزمایشات انجام شده بر روی دفترچه یادداشت‌ها رو با قتل‌های جک چاک دهنده هم دوره تشخیص داد. ظاهراً این دفترچه توسط یک فروشنده ضایعات به نام مایک بارت کشف شده و در اینجاست که داستان کمی دچار اشکال میشه. بارت یک مرتبه اعتراف کرد که دفترچه خاطرات رو جعل کرده. البته بعداً این حرفای خودش رو تکذیب کرد و گفت در حال گذراندن یک ازدواج ناموفق بوده و نمیخواسته این داستان بیش از این ادامه پیدا کنه. البته جزئیات قطعی پیدا شدن دفتر کمی متزلزل هست. برخی منابع میگویند که از طریق نسل‌های مختلف خانواده به دست بارت رسیده، در حالی که منابع دیگری گفتند همکاران بارت آن دفترچه را پیدا کردند و بعد چون می‌دانستند بارت به نویسندگی علاقه داره به اون دادند. به هر حال اگر واقعاً این دفتر زیر تخته‌های خانه مایبریک کشف شده باشه، به احتمال بسیار قوی او همان جک چاک‌دهنده است. پس از این کشف 1 ساعت طلایی جیبی نیز پیدا شد که روی اون حرف اول اسامی 5 قربانی خراشیده شده و همچنین عبارت من جک هستم و همینطور جی میبریک است خراشیده شده. این خراشیدگی ها از طریق میکروسکوپ الکترونی توسط دکتر استفن تورگوس مورد تجزیه تحلیل قرار گرفت. مطالعات وی نشون میدن این خراش ها در دوران جدید انجام نشده. دکتر دیگری به نام رابرت وایلد در مرکز تحلیل دانشگاه بریستول به این نتیجه رسید که این خراش ها قدیمی هستند و مطمئناً جدید نیستند، اما مشخص کردن تاریخ دقیق اون دشواره. با توجه به اما و اگرها در مورد مدارک و دور بودن مکان زندگی مایبریک از محل وقوع قتل‌ها، قابل درکه که نسبت به اون به عنوان چاک دهنده شک داشته باشیم. برای بیش از 100 سال رمز و راز جک چاک دهنده همچنان مردم رو مجذوب و گیج و خشمگین کرده. شاید روزی روشی برای حل این جنایات پیدا کنیم، یا شاید این مورد معروف هم قربانی دیگری برای زمان باشه. اما در حال حاضر این سوال قدیمی همچنان ادامه خواهد داشت: جک چاک دهنده که بود؟ این پرونده
همچنان حل نشده باقی میمونه. خب دوستان گرامی، داستان جک قاتل به انتهای خودش رسید، اما متاسفانه هرگز شناسایی نشد و به عقوبت جنایاتش نرسید. عزیزان لطفاً ما رو حمایت کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و لایک رو بزنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. سپاسگزارم. خدا نگهدارتون.